زولبیا بامیه با اینکه شیرینی اصلی ماه رمضان هست و هممون باهاش خاطر داریم، ولی اصلا ارزش غذایی نداره و از اون طرف حاوی ترکیباتیه که حتی میتونه سرطانزا باشه که تو این ویدیو می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. احتمالاً با فرآیند درست کردن زولبیا بامیه آشنا هستین یا تو اینترنت دیدین. به طور کلی حاوی ترکیباتی مثل آرد، شکر، ماست، نشاسته، تخم مرغ و حالا یه سری ترکیباتی مثل زعفرون و عسل و اینها میتونه باشه. این ترکیبات بعد از اینکه خب یه خمیر اولیه ایجاد میشه، میان توی روغن خب داغ سرخش میکنن و بعد داخل یه شیره شکر قرار میدن و بعد سردش میکنن. فرآیند کلیش به این صورت هست. ولی همین ترکیب ساده برای ما زولبیا بامیه ایجاد میکنه که سرشار از کالری هست. یعنی هر یه دونه بامیه هولوش 85 کیلوکالری داره و از اون ور هر 100 گرم زولبیا هولوش 450 کیلوکالری داره. به طور میانگین اگه شما 2 تا بامیه رو با 100 گرم زولبیا بخورین، نزدیک تقریبا 30 قاشق برنج غذا خوردین. و نه تنها مقدار کالری خیلی زیادی داره، بلکه ارزش غذایی هم نداره، چون همه کالریشو داره از قند و روغن به دست میاره و ویتامین یا مواد معدنی خاصی نداره. جدای از کالریش، در حین روند تولیدش میتونه یک سری ترکیبات خطرناک هم ایجاد بشه، به خصوص ترکیبی مثل آکریل آمید و هیدروکسی متیل فورفولار یا همون HMF. اگه یادتون باشه این دو ترکیب در حین پخت ته‌دیگ هم داشتیم که در خصوص اینکه چه ته‌دیگی انتخاب کنیم که سالم‌تره ما یه ویدیو جداگونه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم. ولی آکریل آمید از ترکیب اسید آمینی آسپاراژین با خب قندهای احیا در حرارت بالا ایجاد میشه و از اون ور هیدروکسی متیل فورفولار یا همون HMF هم در اثر واکنش مایلارد بین قندهای احیا و حالا اسیدهای آمینه در حرارت بالا ایجاد میشه و هر دو ترکیب بحث سرطانزاییشون هم در حیوانات و هم در برخی مطالعات در انسان‌ها مشاهده شده و میتونن ترکیبات آسیبزایی برای انسان باشه. و اون رنگ طلایی و قهوه‌ای که معمولا زولبیا بامیه دارن دقیقاً به خاطر همین ترکیبات و به خصوص HMF هست و هرچی این رنگ پررنگ‌تر باشه، به سمت قهوه‌ای تیره‌تر باشه، یعنی این ترکیبات توشون بیشترن. اینها تازه خطرات زولبیا بامیه خانگی هست. اگر از زولبیا بامیه‌های مثلا کارگاهی بخواید استفاده کنین، حتی میتونه خطرات دیگه‌ای هم داشته باشه. به طور مثال استفاده از جوش شیرین در داخل کارگاه قنادی میتونه خیلی رایج باشه برای اینکه خب محصول پف بیشتری کنی، یا استفاده از روغن‌های هیدروژنه و جامد. خب اصلا روند اصلی قنادی‌ها هست این روغن‌های جامد یا همون هیدروژنه سرشار از اسیدهای چرب ترانس هستن که میتونه با خطرات خیلی زیادی از جمله بیماری‌های قلبی و حتی سکته‌ها و سرطان‌ها در ارتباط باشه و حتی چاقی شکمی که در خصوصش اصلا ما یه ویدیو جداگانه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم. و جدای از اینها معمولاً کسانی که در کارگاه‌ها دارن شیرینی تولید میکنن، در یک حجم روغن کم معمولا شیرینی زیادی تولید میشه و این روند اکسیداسیون روغن خیلی اتفاق میفته و این خب باعث فساد روغن میشه که خب اونجا معمولا اهمیتی بهش داده نمیشه و از طرفی وقتی این محصولات تولید میشن در شرایط خوبی نگهداری نمیشن و خب همچنان در معرض هوا و نور هستن و این فرآیند اکسیداسیون برای زولبیا بامیه اتفاق میفته و باعث میشه پیوسته ترکیبات بدتری ایجاد بشه. به خاطر همین ما در درجه اول توصیه میکنیم تا جایی که میتونید به جای زولبیا بامیه بیاین از شیرینی‌های مفیدتر این دوران مثل حالا خرما، کشمش یا حالا سایر میوه‌ها استفاده کنید. هم باعث میشه تشنه‌تون نشه، همین ضررها رو نداره. یا اینکه اگر میخواین استفاده کنید تا جایی که میشه مقدارش رو تا میتونید کم کنید و از انواع خب حالا روشن‌ترش استفاده کنید و حتما اگه میشه خودتون درست کنید که حداقل روی بحث روغن و ترکیباتش بتونید یه کنترل بیشتری داشته باشید. خب لازم بدونید که بخش از اطلاعاتی که توی این ویدیو اومده از کانال خانم دکتر مؤید نیا اومده. خانم دکتر مؤید نیا دکترای صنایع غذایی هستن که اطلاعات فوق‌العاده‌ای در خصوص غذا تو کانال یوتیوبشون قرار میدن. لینک کانالشون توی توضیحات قرار میدم، حتما یه سر اونجا بزنید. امیدوارم اطلاعاتی که بهتون داده شد به درتون بخوره.